سلام علیکم و رحمت الله. 500 تا آدم نشستید جواب تو منزی 20 نیست. میگم سلام علیکم و رحمت الله. انزه 1000 نفر جواب دادید. حالا خوب شد. راجع به جنگ، وضعیت فعلی کشور، وضعیت چند ماه آینده و چند سال آینده میخوایم صحبت کنیم تا تقریبا 3-4 سال آینده. خب جهان ما تقریبا 10 سالی هست که متفکرین غربی هم گفتن و بعد از اونها مقامات ارشد غربی که دیر به این چیزا اعتراف میکنن، یعنی مثل مکرون رئیس جمهور فرانسه، بایدن رئیس جمهور فنلاند، صدر اعظم آلمان، اینا الان چندین ساله که اعتراف کردن که جهان در حال جابجایی قدرت از تمدن غرب به شرقه. منتها اتفاقی که افتاده اینه که هیچ امپراتوری در دنیا فرو نمیفته، هیچ امپراتوری هم بر نمیخیزه مگر به جنگ و خونریزی. این دهه 2020 تا 2030 که جابجایی قدرته، این که آمریکایی اروپایی اقرار میکنه به این که جابجایی قدرت محتوم، کاریش نمیشه کرد، معنیش این نیست که مقاومت نمیکنه. مقاومت میکنه، به شدت هم مقاومت میکنه. برای همین این دهه جابجایی قدرت 20 تا 30 دهه جنگ و خونریزیه. ما تازه وسطشیم و در چند سال آینده وضعیت به مراتب وخیم‌تر هم خواهد شد، چون آخرین تلاش‌های غرب به رهبری آمریکاست. برای همین شما جنگ تمدنی اوکراین رو می‌بینید. از آقا 1 ماه از جنگ اوکراین گذشت گفت جنگ تمدنیه، به همین دلیله. حتی اگر طوفان الاقصی نمی‌شد، جنگ ما و اسرائیل در می‌گرفت. با چین هم امسال و سال آینده حتما آمریکا وارد یک نزاع و درگیری خواهد شد. اساساً سطح اول تنش آمریکا با چینه، 2 با ماست. خب از پس این دهه، یعنی چیزی که بایدن میگه 2028، من میگم 2030 مثبت منفی 2 سال، یه جایی بین 2028 تا 32. از پس این دهه چون همه با هم در جنگ و تنازع هستن و تنش هستن، دیگه ابرقدرتی بیرون نمیاد. اینجور نیست که نظم فردا رو ابرقدرت‌ها بخوان تشکیل بدن. نظم فردا رو ائتلاف‌های منطقه‌ای و بین‌المللی تشکیل خواهند داد و ترتیب خواهند داد. کدوم ائتلاف‌ها؟ مثلا در سطح بین‌المللی ائتلاف شانگهای، ائتلاف بریکس. غربی هم وقتی میخواست دنیا رو سر سامون بده با همین ائتلاف‌های نظامی، امنیتی، اقتصادی، مثلا در حوزه نظامی ناتو، در حوزه امنیتی کنفرانس امنیتی مونیخ، در حوزه اقتصادی گروه 7. حالا متناظر اینها در شرق مهم شده. برای همین که 10 ساله که بریکس یا مخصوصا شانگهای وجود داشته ولی کسی از اهمیت نمیداد اصلا. 4-5 سال مهم شده، چون اینا ارکان فردان، یعنی جاهایی که تنظیم کننده نظم دنیا. این ائتلاف ها ولی تقریبا همه قبول دارن که در این ائتلاف ها 4 تا قدرت بزرگ بازیساز وجود داره، اگرچه اینا ابرقدرت نخواهند بود دیگه، به دلیل همین فرسایش. هر کدوم به دلیلی. چین، روسیه، هند، ایران نه ایران خالی، کسی ایران خالی رو قبول نداره. اونا این ایرانی رو میگن که از کوههای هندوکش تا مدیترانه بتونه نظم منطقه رو دستش داشته باشه، در هارتلند دنیا، یعنی در قلب دنیا، جایی که بیشترین ذخایر هیدروکربنی دنیاست، جایی که چند تا آبراه فوق استراتژیک دنیا از 7 آبراه وجود داره، بتونه حاکمیت رو و نظم و امنیت رو داشته باشه. چه امروز که آمریکا هنوز هست، چه فردایی که آمریکا ضعیفتر خواهد بود، چینی نیاز داره 6 میلیون بشکه نفت خام از منطقه ما میبره. فرق نمیکنه، فردا بلکه بیشتر هم بخواد ببره. اونی که اینجا حاکمیت داره، امنیت رو برقرار میکنه، ایرانه. پس ایرانی رو قبول دارن که این قدرت رو داشته باشه. اگر این قدرت رو نداشت، درست مثل روسیه اگر تو جنگ اوکراین شکست خورد، یا چین،
فردا تو این ائتلاف ها دیگه به اندازه الانش نمیتونه تاثیرگذار باشه. میگن به اندازه سهمت حرف بزن، برو به اندازه عربستان، به اندازه ترکیه، به اندازه امارات سهم داشته باش. ایران 2 تا دلیل داره که اینجور روش حساب میکنن. یکی روی خاک که محور مقاومت رو داره تا مدیترانه، یکی دیگه به همین اهمیت و بلکه بیشتر احاطه‌اش و سلطه‌اش و قدرتش، اعمال قدرتش روی چند تا آبراه فوق استراتژیک دنیاست. ما در دنیا 7 تا آبراه استراتژیک فوق استراتژیک داریم. بیشتر تجارت دنیا روی آبه، نظامیگری هم همینطور. این آبراها کارش اینه، به جای که شما بری یه قاره رو دور بزنی، از وسط یه قاره رد میشی. یعنی مثلا از اقیانوس آرام بخوای بری به اقیانوس اطلس، به یه راهش اینه، مثل ناوگروه 86 ما که دور دنیا رو زد، یه راهش اینه بری تا شیلی پایین، آمریکای جنوبی رو دور بزنی، از آبهای نزدیک قطب برگردی بالا. یه راه دیگهش اینه که از وسط آمریکا از کانال پاناما که یکی از این 7 تاست رد بشی. وقتی سفر طولانی تر بشه، اولا مدت زمان دلیوری کالا خیلی بالاتر میره، قیمت تمام شده بالا میره، تو آبهای پر ریسک و خطرتر بیشتر خواهی بود، میزان غرق شدگی بیشتره، حق بیمه بیشتره، قیمت کالات خیلی بیشتره، خطر خیلی بیشتری هم خواهد داشت. برای اینه که اینا اینقدر مهمه. همین الان چین و آمریکا دعوا دارن سر کانال پاناما. کانال مال کشور پاناماست، کلاً کنترات داده به چینیا. آمریکایی‌ها شاکی‌ان، انقدر ترامپ تهدید کرد، پاناما ترسید، گفت من قراردادمو با چین ملغا میکنم. یه آبراه دیگه تنگه مالاگاس جنوب شرق آسیاست. اونجا هم باز دوباره بین چین و آمریکا، بین ناوگان‌هاشون تنش شدیده. هر کی مالاگا رو داشته باشه، آسیای جنوب شرق و کلاً اقتصادش رو در خدمت از جمله چین رو زیر سلطه خودش خواهد داشت. چون اگر از اونجا رد نشی، باید بری از اقیانوس آرام، از غربش رد بشی، آبهاش بسیار نامتلاطمه و اونجا غرق خواهید شد. بسیاری از کشتی‌ها اونجا دچار مشکل میشن. یکی دیگهش تنگه هرمزه که حاکمیتی دست ماست. 30% محموله‌های انرژی دنیا داره از این مسیر میره. یکی دیگهش تنگه باب المندبه که از اول تقریبا اوایل جنگ طوفان الاقصی اومده زیر قدرت محور مقاومت انصارالله. چرا مهمه؟ جریان کالا از سمت شرق به غرب، از چین و کشورهای این منطقه به غربه. یه راهش اینه تو از اقیانوس هند بری به دماغه آفریقا، قاره رو دور بزنی بری اروپا یا آمریکا، هر جا میخوای بری. یه راه میانبر هم داره، از اقیانوس هند میای دریای عرب، میای یه باب المندب، یه تنگه است دم یمن، رد بشی دریای سرخه، دو طرفش هم خشکیه، آفریقاییان و عربستان، اون تهش هم بنبسته، میخوره به مصر و اسرائیل. یک کانالی زدن پشت مصر و اسرائیل، دریا مدیترانه است، وصل به اقیانوس میشه. بین این دو تا دریای سرخ و مدیترانه کانال سوئز رو از توی مصر زدن. یعنی این دریای سرخ مثل یه تیوبه، هرچی از باب المندب بیاد تو، از اون ور میره بیرون و بالعکس. جریان هم معمولا از این داره که اینم دست انصارالله است. توی این 1 سال اولی که انصارالله اونجا رو بست، مصری‌ها 3 بار آمار دادن که از موقعی که انصارالله اینجا رو بسته، این کانال سوئز هم 60% ترافیک دریاییش و درآمدش کم شده برای مصر. یعنی بیش از نیمی از درآمد. این یعنی چی؟ یعنی انصارالله فقط باب المندب رو نبسته، توسعه قدرت محور مقاومت نیمی از اون کانال سوئز رو بسته. یعنی ایران به رهبری جبهه مقاومت حاکمیتی هرمز رو داره، باب المندب رو داره اعمال قدرت میکنه و همینطور نیمی از اون کانال سوئز. از 7 آبراه فوق استراتژیک دنیا 2.5 تحت زور توه، در حالی که چینیه، روسه، آمریکاییه یه دونم تحت حاکمیتش نیست. اگه فکر میکنی میذارن همینجوری دستت بمونه،
تو دنیا رو، تو مهمترین جای دنیا یه همچین آبراهایی دستت باشه هیچ کاری نکنن، اشتباه میکنی. معلومه که میان سراغت. وقتی تو توسعه قدرت میدی، وقتی گنده میشی، به این راحتی قدرت رو از دست نمیدن که. میخواد طوفان الاقصی باشه، میخواد نباشه. وقتی تو اعمال قدرت میکنی، قدرتت رشد میکنه، همینه. اون هیچ، ما هم بودیم همین کارو میکردیم جای آمریکاییه، نمیشستیم که بیان از دست ما بگیرن بره. خب توی این محیطه، یعنی تو محیطی که الان نیمیشم رفته، از این دهه نصف دیگهش مونده، تو سرنوشت تمام این 45-67 سال گذشتت یه طرف، این چند سال باقی مونده 3 تا 7 سال، حالا به حساب بایدن 3 سال، به حساب ما 3 تا 7 سال آیندهم یه طرف. کل زحمتایی که کشیدی اینجا باید نتیجه بده. اقامه حقم بخوای بکنی باید زور داشته باشی، اینجا باید نتیجهشو بگیری. اینجا جایی نیست کسی با کسی تعارف کنه. اسرائیلی اومد، خب وقتی میخواست بیاد به همراه آمریکا با پشتیبانی ناتو، از قبل یه طرح 6 ماده‌ای برداشتن بردن آمریکا. 6 تا فاز داشت. یک، زدن غنیسازی ایران، توان غنیسازی، نابودی هم اسمیه. از دوره اوباما به این طرف، از اوباما تا کری، همه گفتن که نابودی نداریم، حتی اگه کل شب خاکستر کنیم ایران ظرف 2-3 سال عینشو دوباره میرسه همینجا، عینشو میسازه. اونا با همین 2-3 سال کار دارن. دعوای اصلی همینجاست. میخوان ما تو این 2-3 سال تو حوزه‌های مختلف علمی، هسته‌ای، هوش مصنوعی و غیره پیشرفت نداشته باشیم، چون 3-4 سال دیگه با ما دوباره کار دارن، ما با اونا کار داریم. دوم، زدن و اضمحلال توان نظامی کشور. به قصد و هدف اصلیشون چی بوده؟ قصد اصلی خاموش کردن توان موشکی کشور، صفر کردن توان موشکی کشور. سوم، اغتشاش. چهارم، آوردن گروه‌های تروریستی از بیرون مرزها به داخل، فعال کردن گروه‌های تروریستی داخلی همزمان. پنجم، تثبیت خطوط درگیری در 5 نقطه کشور. قرار بود 5 تا استان همین گروه‌های تروریستی خطوط درگیریشون رو تثبیت کنن. ششم، زدن زیرساخت‌های کشور. اون 5 تا نقطه‌ای که میگم به قصد تجزیه است. یعنی آمده بودن تثبیت خطوط درگیری حداقلشه، برای هر مرحله یه حداقلی داشتن، یه حد اکثر. حداقلش تثبیت خطوط درگیری، حد اکثر به سمت تجزیه 5 تا استان کشور. و دست آخر ششم میره برای مرزی‌ها. فکر کنید 5 تا استان مرزی. گفتم تا این دوربین باشه من حرف نمیزنم سر همین. و ششم زدن زیرساخت‌ها عین سوریه. خب تو فاز اول تو هسته‌ای وقتی اومدن، قبل از اینکه بیان این طرحی که داده شد، آمریکایی‌ها میگفتن که را درستن، میگفتن پاشنه آشیل همه چیز اغتشاشه. اگر اغتشاش شد میشه گروه‌های تروریستی بیان فعال بشن و بعد بریم مرحله 5 و 6. اگر مرحله سوم یعنی اغتشاش پا نگیره، که آمریکایی‌ها تست زده بودن از قبل، متوجه بودن که این اتفاق نمیتونه بیفته. وقتی میگیم اغتشاش منظورمون عددی خیلی بیشتر از 401. همون 401 هم اگر اغتشاش چند برابر میشد، همون موقع میمدن نتنز و فوردو رو میزدن، جز برنامهشون بود. آمریکایی‌ها میگفتن اغتشاش در حدی نمیشه که ما بتونیم گروه‌های تروریستی رو فعال کنیم، چون بخش عمده‌ای از نیروهای امنیتی باید سرگرم اغتشاش بشه، بعد گروه‌های تروریستی بتونن لابلای این وضعیت کارشون رو انجام بدن. اسرائیلی‌ها میگفتن میشه. آخر قرار شد آمریکایی‌ها اگر اغتشاش پا گرفت در حدی که اینا میخواستن، آمریکایی هم بیاد جلوی دوربین دیگه رسمی بیاد تو کار. اگه نتونستن و اغتشاش به پا نشد، اسرائیلی‌ها رو بکشه بیرون ببره، که همین کارم کرد. کل این مراحل قرار بود تو 5 تا 7 روز اتفاق بیفته ها. دلیل هم داشت چرا 5 تا 7 روز.
سوء محاسبه شون رو داره نشون میده. یعنی نشون میده فکر کردن ایران یه کشوریه مثلا حالا مثل ونزوئلا، خیلی جاها سوء محاسبه داشتن. تو بخش اول هسته‌ای که اومدن 3 تا هدف داشتن. 2 تا هدف راجع به خود غنیسازیه، یکی دیگهش خیلی راهبردی‌تر و مهمتره. هدف اولشون این بود که ماشینالات ما رو بزنن، یعنی دستگاه سانتریفیوژ. خب روی زمین و کمتر اسرائیلیا تو UCF و تو اصفهان و اینا زدن، تو نتنز، اما بیشتر روی زمین رو خود آمریکایی‌ها زدن. اصل ماجرا زیر زمین نتنز و فوردوه. فوردو در عمق 90 متر 100 متری زیر کوه. اسرائیلیا همچین بمبای سنگرشکنی نداشتن که بتونه تا این عمق فرو بره. یه قوی ترین بمب GBU 57 که فقط آمریکایی خودش داره و از هواپیمای B2 میندازه. 25 تا دونه بیشتر ازش نساخته، سال 2011 ساخته، تا حالا تو جنگ استفاده نشده. بنابراین کاتالوگی میتونستن محاسبه داشته باشن. کاتالوگیش میگه تو زمین نرم، تو خاک، تو سنگ معمولی 60 متر فرو میره. تو بوتون آرمه 18 الی 20 متر. کوه فوردو صخره است. GBU 57 خودم بپرس زودتر ببینیم، اون اشتباه بهت میگفت. تو بوتون آرمه 18 الی 20 متر. جنس کوه فوردو صخره است، سنگ رسوبیه. یعنی چی؟ یعنی حد اکثر میتونست بینابین 30 تا 40 متر فرو بره. 30-40 متر نه، اصلا بگو 60 متر رو بره. کوه تا 90 متر 100 متر. این بمبا یه کار دیگه هم میکنه. زمین لرزه محلی ایجاد میکنه، یعنی ارتعاش شدید. دستگاه سانتریفیوژ 64,000 دور در دقیقه میزنه. قدیمیاش، جدیداش که تازه بیشترم خیلی سریعتره. صدا موتور جت میکنه. اگر یه ریزه برقش قوی و ضعیف بشه یا از مدار خارج یا بلرزه، اون روتر، اون پروانه داخلیه میخوره تو سیلندر میترکه. کافی بود یه لرزش بده. منتها برای اینکه این لرزش اصلا از 60 متر به 100 متر برسه، هیچکی نمیدونست اصلا میرسه یا نمیرسه. ثانیاً اگه قرار باشه برسه، شیار کوه باید رو به پایین باشه. اگه شیارا رو به اطراف باشه پخش میشه، هیچکی نمیدونه. علاوه بر اینا، به فرض که رو به پایین بود، دستگاه هم به فرض روشن بود، همه چی اوکی. از کجا معلوم که اصلا ایران که میدونست جنگ میشه از پیش جمع نکرده ورداره ببره دستگاه ها رو؟ به فرض که جمع نکرده، روشن گذاشته، خراب شده، از کجا که ایران جای دیگه تأسیسات اتمی نداشته باشه؟ بعد از جنگ تصاویر ماهواره‌ای و اینها دادن خیلی زیاد که گفتن ما یه تونلی کشف کردیم، حالا ادعای غربیاست و آمریکایی‌ها، از زیر نتنز نزدیک 2 کیلومتر این تونله میره پایین، میره میخوره زیر یه کوهی. اون کوه 2 برابر فوردو ارتفاع داره. حالا مؤسسه آلبرایت واشنگتن که رو هسته‌ای ما سالهاست کار میکنه، اومده تو گزارش جدیدش میگه این تونله میخوره به اون تأسیسات مخفی که زیر اون کوه است. سالهاست میگن ایران تأسیسات مخفی یه جای دیگه هم داره، با ماشینای پیشرفته تر، ما خبر نداریم. این ادعای اوناست. همه اینا باعث شد روز اولی که ترامپ خوشحالی کرد فوردو رو زدیم، DIA بخش اطلاعات پنتاگون یه گزارش داد. اول به خودش محرمانه، وقتی گوش نکرد پنتاگون گزارش رو به رسانه ها درس داد. تو اون گزارش این دلایل رو میگه، اعتراض میکنه به حرف ترامپ، تصحیحش میکنه. میگه این که ما زدیم نابود کردیم حرف بیخوده. ما تونستیم 3 الی 6 ماه فوقش عقب بندازیم. یعنی خسارت حدودیه، چند ماه، بیشتر نخواهد بود. ترامپ اینقدر ناراحت شد که اینا گزارش مخالف حرف او دادن. فرمانده DIA، فرمانده اطلاعات پنتاگونه، کم کسی نیست، ژنرال کورس رو بیرونش کرد. همین 1 ماه پیش جلو دوربین بیرونش کرد. بقیه‌شون هم جمع کرد، با وزیر دفاعش برد، گفت از این به بعد کسی حق نداره مخالفت کنه با حرفای من. علاوه بر دستگاه اطلاعات پنتاگون،
دستگاه اطلاعات فرانسه هم یه گزارش مشابه داد همون هفته اول بعد از توقف حملات. عیناً اونم همینو میگه این که 2-3 سال رو زده باشیم و همه رو اینا این خبرها نیست، فوقش ما یه چند ماه عقب انداختیم. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم گزارش مشابه داره. یعنی هیچ کدومشون. حالا دیگه ترامپ یه ماه پیش یه مصاحبه با فاکس نیوز کرد، خودش هم از حرفش عقب نشست، گفت دیگه مطمئن نیستم که همشو زده باشیم. این که هدف اول، یعنی میخواست بزنه کل ماشین‌آلات رو از بین ببره. خود دستگاهاش میگن حتی اگه همش هم از بین برده بودیم اینا جای دیگه نما دستگاه دارن، نمیشه نداشته باشن. معلوم هم نیست چقدر اینجا رو ما زدیم یا نزدیم. حالا اینا همش تئوریه تا بریم پایین ببینیم. همه الان یکی از شکاشون هم همینه، میگن ایران چقدر لفتش میده اون پایین رو واکنه. دوم، هدفشون زدن 441 کیلو مواد غنی شده بود که به قول اونا باهاش میشه 10 تا بمب اتم ساخت. این یکی رو دیگه خودشون هم اصلا دست شستن، میگن اصلا نکردیم این کار رو، نتونستن. این مواد تو محفظه های خیلی ضخیمه که رادیواکتیو اشعه منتشر نشه. خراش بیفته به اون محفظه، خراش بیفته، اشعه‌اش چنان تشعشع میزنه بیرون که ثبت میشه، اصلا نمیتونی قایمش کنی. اینجوری نیست که بگی ایران قایم، نمیتونی قایم کنی، هیچ کارش نمیشه کرد. یکی از چیزایی که بعد از جنگ اروپایی‌ها سر مکانیسم ماشه شرط گذاشته بودن، میخواستن فشار می آوردن، همین 441 کیلو بود. میگفتن این کجاست؟ خود نتانیاهو یه مصاحبه کرد 1-2 ماه پیش، اصلا کلا زد زیر میز، عقب نشست، گفت اصلا ما نرفته بودیم ایران این 441 کیلو رو بزنیم. پس برای چی اومده بودی؟ ماشینالاتو میسازن برای اینکه مواد غنی کنه. تو 441 کیلو که برای 10 تا بمب بسته رو ول کردی، پس برای چی؟ نتانیاهو همیشه همینه ها. تو دوحم که رفتن رهبران حماس رو بزنن 3-4 ساعت اول خوشحالی کردن زدیم، بعد که معلوم شد نزدن 3-4 روز بعد اومد مصاحبه کرد، گفت اصلا نرفته بودم اینا رو بکشم، رفته بودم اینا رو بترسونم. یعنی عقب میکشه، زود میزنه زیر میز. دفعه اول هم نیست. از 2 تا چیز در مورد ما عقب کشید، یعنی 2 جا رسما شکست خورده که عقب کشید. یکیش همین مواد، یکیش هم بعداً میگه. هدف سومش از این 2 تا مهمتره، یه هدف حد اکثریه. این 2 تا رو اگه به فرضم زده بود نابود کرد، به قول خودش برای 2-3 ساله. اون هدف سومیه، هدف راهبردیه. یه موقع شما یه جنس ترتمیز نو داری، یونیک منحصر به فرده، نمیدیش به هر قیمتی، نمیدیش به هر قیمتی. اما اگه همون یه خراش بیفته، لپر بشه، ترک بخوره، استوکی میشه، میدی میره. هدفشون این بود خاکستر سازی کنن که بعد بگن آقا این که دیگه داغون شد رفت، حالا نصفش، همش، هرچی ول کن دیگه، چرا اینقدر اصرار میکنی تو مذاکره؟ یعنی همون حرفی که رفیقمون زد، برم حالا بسازم، دوباره میان میزنن خرابش میکنن، همونو میخواست. مثلا هدف این بود. وقتی هم زد، ترامپ گفت اصلا من دیگه برای چی برم مذاکره کنم، زدم اون چیزی که میخواستم، له کردم، رفت پیکارش. یه 10-15 روزی ناز کرد، بعدش شرط گذاشت، گفت میدونید چیه، بیرون در قبل از اینکه بیایم تو مذاکره بنویس که من اصلا دیگه نمیخوام غنی سازی کنم، بیا تو میز مذاکره راجع به چیزای دیگه، یعنی راجع به موشکی و اینا حرف بزنیم. میخواست با این زدنه ما رو مطیع خودش کنه، از حقمون بگذریم. نتیجهش چی شد؟ نتیجهش این شد مجلس قانون گذاشت تعلیق همکاری با آژانس. معنیش چیه؟ ما بیشترین شفافیت رو داشتیم در همکاری با آژانس. یعنی چی؟ بیشترین میزان بازرسی رو ایران بوده تو دنیا، میانگین. حالا یه دفعه ایران میگه من دیگه بازرس راه نمیدم، از سیاست شفافیت هسته‌ای میخوام برم به سیاست ابهام هسته‌ای، کسی نفهمه چی کار میکنم. یعنی عضو NPT هستم ولی وظایفش رو انجام نمیدم، انگار که نیستم. هم هستم تو NPT هم نیستم. این وضعیت هم خیلی نمیتونه دوام پیدا کنه. طرف غربی هم میفهمه ما داریم چیکار میکنیم.
بعد از جنگ یه سری نظرسنجی انجام شد، عدداش با هم فرق میکنه ولی همه یه روند رو نشون میده. بعد از جنگ تعداد روزافزونی از مردم ایران خواهان ساخت بمب اتم هستند. چرا؟ میگه این همه هزینه کردیم، حداقل امنیت منو برام فراهم کن، که اگرم اومد این دفعه حمله کرد حداقل هسته‌ای حمله نکنه، باز دوباره با بمب متعارف حمله کنه. نخبه ها، یه سری از نخبه های مام که درگوشی هم تو جلسات از این حرفا نمیزدن، حالا دیگه جلو دوربین تلویزیون میان میگن چرا بمب نداریم، برو بمب بساز. 71 نماینده مجلس کف مجلس نشست نامه نوشت رسمی به همه سران کشور که اصلا دکترین هسته‌ای ایران باید نظامی بشه، باید بریم بمب بسازیم. اصلا کاری ندارم بمب ساختن کار خوبیه بدیه، الان موقعشه فردا موقعشه. حرف سر اینه آمریکایی زد که تو غنیسازی صلح‌آمیز 3.67% نداشته باشی که عزم تو رو بشکنه. ما چی؟ برعکس اومدیم داریم میگیم اصلا صلح‌آمیز چیه؟ چه حاکمان، چه مردم، چه نخبگان. ما اصلا این حرفا کدومه؟ بریم اصلا نظامیشو بسازیم، برعکس اون چیزی که اون میخواست. یعنی تو این حوزه راهبردی هم شکست خورد. بعد از حوزه، یعنی تو اینجا تو حوزه هسته‌ای، تو مواد و شکستن عزم و اراده ما قطعی شکست خورده. تو حوزه ماشینالات حالا وایسید یه چند ماه دیگه بالاخره باید در اونجا باز شه، بعد خواهید دید. برای همینه ما الان سیاستمون سیاست ابهامه. روزای اول آقای عراقچی میمد میگفت خسارت جدی دیدیم این حرفا. آقا 2 هفته پیش اومد سخنرانی کرد، برگشت گفت این ترامپ فکر میگه که زدیم له کردیم فلان کردیم اینا. بعد عین جمله آقا اینه به همین خیال باش. حالا وایسید باز بشه خوشحال‌تر هم تازه میشی. صدمه خوردیم، بله حتما خوردیم، ولی حالا ببینیم چقدر، تا ببینیم ما چقدر توان غنیسازی داریم. فعلا تا درش باز نشده میتونیم بگیم نصف از 3 هدف یه نصف هدف شاید رسیده، شاید هم نه. بعد رفت توان نظامی کشور. اینجا یه هدف اصلی داشت که باید درکش کنی. ببین در دنیا بالستیک دفاع نداره، موشک بالستیک میخوره، پدافند هر کی باشه میخوره، فرقی نمیکنه. بعضیا کمتر میخورن، بعضیا بیشتر. معدود کشورهایی هستن که دفاع ضد بالستیک دارن که اونا باز میخورن. بهترین پدافند دنیا دست اسرائیلی است. برعکس این که همه فکر میکنن آمریکاست. آمریکا پدافند معمولیش خیلی پایین تره. اسرائیل 1/70 ماست، اندازه بلا تشبیه اندازه اصفهانه. سرزمینت وقتی بزرگه مثل روسیه، مثل آمریکا، مثل ایران، حالا به نوبه خودش خیلی سخت‌تره دفاع ازش تا یه سرزمین کوچیک. آمریکایی 2 طرفش اقیانوسه، کسی اصلا نمیاد بزندش. بخواد بزنه چین، ایران، روسیه 10,000 کیلومتر دورتر بخواد بزنه، تو مسیرش 100 تا ایستگاست، همه رهگیری میکنن، موشکه رو میزنن. مگر اینکه تو موشک سبک بسازی مافوق سرعت، هایپرسونیک، اونم انقدر کلاهکش کوچیکه، 60-70 کیلو، 100 کیلو مواد، اونم نصف قاره است. 1 میلیون از این موشک‌های 100 کیلو مواد منفجره بزنی آخ نمیگه. برای همینه سیستم دفاعی آمریکا در مقابل موشک‌های متعارف خیلی قوی نیست. تهش یه پاتریوتی که انصارالله تو عربستان که از سدش گذشت راحت، تو العدید ما گذشتیم، زلنسکی هم زیاد تو جنگ اوکراین به درش نخورده. خود اسرائیلیا تو وعده 1 بی‌آبرویی کردن، تو رسانه هاشون نوشتن هر 4 تا موشک و پهپاد ایرانی که زدیم 3 تاش کار خودمون بوده، 1 دونش پاتریوت 2000 نمیارزه، پول اضافی پس بدیم. آمریکایی متناسب با تهدید رفته دفاع درست کرده، میگه آقا این تهدید متعارف معمولی با این موشکا، اون کسی که میخواد منو بزنه با هایپرسونیک میزنه، حتما با بمب اتم میاد سراغم. بمب اتم هم 100 تایی نمیزنن،
20 تا بمب اتم بزنی زمستون اتمی میشه. کسی بخواد بزنه 2 تا 3 تا 5 تا نه بیشتر. برای همین رفته سیستم به وجود آورده. چی؟ تاد. و چون اگه تعداد کمی میخواد بزنه، تاد به جای این که بره کمیتی 10,000 تا تاد، رفته کیفیتش رو برده بالا. تولیدش خیلی طول میکشه، فرایندش تعداد کمی هم داره. برای چی؟ برای اینکه بره بیرون جو، موشکی که کلاهک اتمی چیزی داره رهگیریش کنه بزندش. همین تادی که به اسرائیلی هم داد. بنابراین به لحاظ سلاح‌های معمولی و متعارف خیلی چیزی نداره. اما اسرائیلیه چی؟ اسرائیلیه با اینکه خیلی کوچیکه، تا دلت بخواد خودش به همراه آمریکا سیستم به وجود آورده. ببین موشکت که میره میخوره، ببین از اینا رد میشه تا ارتفاع 200-300 متر که بهش میگن ارتفاع خیلی پست، با کوادکوپتر و هواپیما و درون و با هلیکوپتر میاد سر مرز و این ور اون ور وای میسته. هرچی موشک پهپاد ما میاد میزنه. از 200-300 متر به بالا گنبد آهنینه که برای موشک‌ها و راکت‌های تا 80 کیلومتره. یعنی بیشتر برای جهاد اسلامی و حزب الله و حماس ساخته، یا پهپادها و کروزای ما، موشک کروزای ما که تا 80 کیلومتریش برسه تازه اون میخواد فعال شه. بالا دست گنبد آهنین پاتریوته، همونی که اینا میگن به درد نمیخوره. و چون به درد نمیخورد رفتن فلاخن داوود رو ساختن. سیستم فلاخن داوود هم که خودش ساخته با آمریکاییه، ضد بالستیک و پهپاد و کروزه. رو دست اون پیکان 2 رو ساختن، ضد بالستیکای دوربرد. رو دست اون پیکان 3 رو ساختن، اونم ضد بالستیک دوربرد. پیکان 2 زیر جو درگیر میشه، پیکان 3 مثل تاده میره بیرون جو درگیر میشه. یعنی رادارش دوربرده، زودتر میفهمه، بیشتر میره بالا میزنه. بالای پیکان 3 سیستم تادیه که آمریکا بهش داده. علاوه بر اینا یه سیستم ایجز دیگه هم داره که آمریکایی آورده تو مدیترانه. یعنی از ارتفاع بالای این ساختمون دفاع کاشته تا بیرون جو، خیلی بیرون جو. این تو ارتفاع. تو عمق چی؟ نه سوریه پدافند داره دیگه، نه عراق داره، نه لبنان. هواپیماهاش تو جنگ تا سر مرز ما میمدن، عمق 250 کیلومتری داخل کشور رو نگاه میکردن. کروز پهپادت که میخواست بره از همین داخل سر مرز وایساده بودن، لایه به لایه تا خود اسرائیل. از اینجا تا اسرائیل، هر کشوری که تو میشناسی، وقتی موشک ما بلند میشه 35 ثانیه ازش میگذره. اول از همه همین پایگاه العدید، این راداره که زدیم به تلافی فوردو. بعد هر کشوری که تو میشناسی اطلاعات راداریش آنلاین دست اسرائیلی است. موشکت بلند میشه از اینجا، اطلاعات ثانیه‌ای دستشه، قشنگ معلومه موشک تو کجا داره میره. کلی هم دیواره دفاعی ساخته از مرز عراق برو تا خود اسرائیل. تو اسرائیل هم از کف تا سقف ساخته. بعد که موشکتو میخوره این افتخار رو داره. وعده 1 خورد، وعده 2 خورد. اینا میدونن در دنیا بالاخره هر چی سیستم بسازی میخوره. یک راه وجود داره فقط مطمئن بشی موشکای خیلی کمی میتونیم بخوری. اونم اینه بری تو خونه حریف بالا سر لانچر بزنیش، یه کاری کنی ایران نتونه شلیک کنه اصلا. هدف اینا این بود. روز اولی که اومدن، بله 25 تا فرمانده ما، خسارت اصلی ما همینا، 25 تا فرمانده ما رو زدن، دانشمنده اتمی ما رو زدن، مردم ما رو زدن. اما فقط اینا نبودن، خیلی بیشتر از 25 تا فرمانده میخواست بزنه. یه ماه پیش فرمانده جنگ اسرائیل اومد جلو دوربین مصاحبه کرد، ازش سوال کردن که همه فرماندهایی رو که میخواستی زدی؟ جوابش جالبه، اگرچه قلوف داره ولی بازم جالبه.
اطلاعات ما رو تایید میکنه. میگه تقریبا اکثر فرمانده ها رو زدیم. نمیگه همه، حتی نمیگه اکثرا، میگه تقریبا اکثرشون. یعنی خیلی های دیگه بودن که میخواست بزنه. بله، بعضی ها رو زد نتونست، بعضی ها رو مثلا نتونست دسترسی پیدا کنه. علاوه بر اینا از آقا به پایین همه رو رفت بزنه، همه رو، سیاسیونو. روز 4 جنگ جلسه شورای امنیت ملی رو بمباران کرد. 22 تا مقام یک کشور اونجا بود. با دعاش میشد 30 و خورده نفر که حالا خدا رو شکر اتفاق نیفتاد، کسی شهید نشد، ولی رفت اونا رو بزنه. بعد از اینا که ناموفق بود، توی یه سریش موفق، 25 تا موفق، تو سیاسیون و یه بخشی از نظامیون ناموفق. همین امیر موسوی که الان رئیس ستاد کله، همین هم رفتن همون روزی که آقای سلامی و باقری و اینا رو زدن، رفتن او رو هم شهید کنن که نتونستن. بعد از اینا اومدن رده 2 مملکت، چه نظامیات چه سیاسیون، زنگ میزدن بهش، به خودش، به خانومش، به بچهش، که فشار بیارن روش. با ادبیاتی که از پیش کار شده بود، بهش میگیم تماسای ارعابی، محکم تهدید کننده. همین الان پستتو ول میکنی، از شهر میری بیرون، 10 دقیقه وقت داری، 1 ساعت، نیم ساعت میزنمت. 3 ساعت پیش حاجی زاده رو زدیم، الان تو رو میزنیم. اونو که زدیم تو دیگه جای خود داری. اینجا یکی از جاهایی که 100% شکست خورده، به جهت اینکه یه نفرم به اینا باج نداد. اکثرا دستشون انداختن. آقای لاریجانی اومد تو تلویزیون سهم خودش رو گفت بهش زنگ زدن، چجوری برخورد کردن، این چی گفته. بعد از اینا اون وقت اومد برای اون هدف اصلیه، میخواست یه هرج و مرج ایجاد کنه، همه چیز به هم بریزه، همه بترسن، در برن. میگم که فکر میگم ما ونزوئلا جایی هستیم، ونزوئلا دیگه اینجوری باج نمیده، چه برسه به ما. خب اومد به زده. بله، اومده پدافند، تأسیسات موشکی، خیلی جا رو رفته زده. اما یه اتفاقی افتاد. اون اتفاق هم اینه: ارتش اسرائیل 2 تا گزارش داده بعد جنگ، رسانه‌ایش هم کرده، تو ایران اینترنشنال و اینجاها مجبور شدن بدن. یکیش راجع به 6 روز اول جنگه، یکیش راجع به 12 روز جنگه. در هر دوتاش میگه از روز اول جنگ تا روز آخر 12ام نرخ موفقیت اصابت موشک‌های ایرانی به طور روزافزون چشمگیر شده. یعنی هر روز بهتر از دیروز، منحنی رو به بالاست. همون چیزی که ما میدونستیم و میگفتیم و تایید میکردیم. ما روز اول 150 تا 200 تا موشک زدیم. روز دوم به خاطر اینکه راهپیمایی قدیر بود، آقا گفت صبر کنید مردم برگردن، وگرنه ممکنه اینا مردم رو بزنن. بنابراین از شبش شروع کردیم دوباره بزدن. روز به روز قلقگیریمون بهتر شد. چیکار کردیم؟ فهمیدیم که اگه 200 تا و 100 تا با هم بزنیم، رهگیریش برای اون راحت تره. اومدیم دسته ها رو کوچیک‌تر کردیم، اهداف رو متنوع کردیم، موشک‌ها رو متفاوت کردیم، ساعت زدن موشک‌ها به جای اینکه فقط شب باشه تنوع دادیم. از یه طرف این، از اون طرف هم هرچی جلو می رفتیم دلیل داشت که اینا می‌خواستن 5 الی 7 روز تمام کار رو انجام بدن. دلیلش این بود: از روز اول تحلیلگرای نظامی خودشون مرتباً میگفتن که پیکان 3 هم به پیشرفتگی تاده، مثل تاد بیرون جو، اونم های تکه، اونم زود تموم میشه. برآوردشون این بود: ایران اگر موشک زیادتر هم بزنه، بین 1 تا 2 هفته پیکان 3 تموم میشه. تادم که کلا 150 تا آمریکایی بهش داده. اون وقت بدون تاد، بدون پیکان 3، موشکای ایرانی ضریب موفقیتش خیلی خیلی بیشتر میشه. هرچی جلو میرفتیم تاد تموم میشد، پیکان 3 طعم میکشید، موشکای ما بهتر، بیشتر. روز 8 یا 10 جنگ
میگه میزان موفقیت ایران بهتره، یعنی اینا. یه دونه موشک زدیم، یه دونه به جای فوق امنیتیش، یه دونه، همون یه دونه از تمام پدافندش رد شد خورد جلو دوربین. چیزایی که بهتون میگم همه قابل سرچه، هم خود اسرائیلی داده بیرون، هیچ چیش از قول این طرف نیست، همش در طول جنگ و پس از جنگ. یه دونه، یعنی یه دونه، نه 10 تا موشک بزنی یکیش بخوره ها، یه دونه زدی یه دونه خورده، یعنی میزان موفقیت 100%. یه دونه فتاح زدی. خب اینه که میگه منحنی بهتر شده. تقریبا تا روز 4 هم دست او برتره. از روز اول تا 4، روز 4 شورای عالی امنیت ملی رو زد اصلا. روز 5 دست ما تقریبا برابر میشه تا 8 تثبیت میشه. رو همین منحنی که خودشم بعدن میگه معلوم بود از روز 8 رد بشیم بریم به سمت بعد، اتفاقا ما دستمون برتر میشه. با همین شفافیت هم معلوم بود آمریکا میاد میزنه نمیذاره، خونه خاله نیست که تو بزنی و او هیچ کاری نکنه. اونایی که میگن چرا بعد از 12 روز ما نرفتیم جلوتر بریم تا روز 17 و 20 هی بزنیم، به خاطر اینکه آمریکا اون وقت شدیدتر میزد، ناتو شدیدتر میزد، ورود میکرد. به این سادگی نیست، میخواستن اسرائیل رو بکشنش بیرون. خب کجا رو زدیم مثلا که اینا طبق حالا چیزایی که فضای آشکار اومده، نصفش آشکار نصف پنهان، پنهانا رو نمیگم فقط آشکاراش. کجا رو زدیم که اینقدر دردش اومده، مثلا روزای 3، 4، 5 به بعد دیگه اینقدر فشار روش بوده که خودش هم داره میگه. اونا اومدن وزارت دفاع، ما رفتیم وزارت جنگش رو زدیم، اومده مثلا اطلاعاتیامون رو زده، رفتیم موسادش رو زدیم، مجموعه تسلیحاتی ما رو زده، رفتیم مؤسسات کارخانجات تسلیحاتی رافائل رو زدیم، یه واحد 8200 رو زدیم. اینجا اومدن شهرک شهید شمران تو تهران فرمانده های ما رو زدن، رفتیم شهرک خلباناش رو زدیم. اینجا یه برجی زده که توش چند نفر از سردارای ما زندگی میکردن شهید شدن، رفتیم یه برج زدیم که توش ژنرالاش زندگی میکردن. اینجا اومدن مرکز فناوری نوآوری رو زدن در وزارت دفاع سپند، رفتیم جایی رو زدیم که از سپند خیلی پولدارتره، خیلی قدیمی‌تره، کلی علوم و تکنولوژی روز دنیا رو پوشش میده، مؤسسات وایزمن که یکی گفت 22 تا آزمایشگاه ها کوچیک نیست، هر کدومش اندازه محوطه. اینا لبه علم و تکنولوژی کار میکردن. مؤسسه علوم تحقیقات بیولوژیک سلولی و دستکاری‌های ژنتیکش اونجاست. آزمایشگاه روباتیک اونجاست. فیزیک کوانتوم یه آزمایشگاه دیگه شه. علوم سایبری همینطور. مرکز تحقیقات روی بمب‌های جدید نوترونی همونجاست. جوری خورد که جلوی دوربین رئیس بخش علوم تحقیقات سلولیش خانم دکتر نسبتاً جوانی بود، اومد وایساد میگفت یه تل سیمان مونده بود با میله گرد و اینا قرقاتی، میگفت 10 سال تحقیقات ما از بین رفت. اینجا رئیس فیزیک کوانتوم جلو کانال 12 خودشون اومده بود میگفت از بین رفت که هیچی. مرکز آزمایشگاهیمون میگفت سالها طول میکشه ما یه همچین جایی دوباره بتونیم بسازیم. یعنی اون اومد تو علوم هسته‌ای و غیره ما رو 2-3 سال عقب بندازه، ما رفتیم همین کارو باهاش کردیم، بلکه بدتر. علاوه بر این یه کار دیگه کردیم. ما هر دفعه که میرفتیم تو وعده 1 و 2 میزدیم، هی 4 تا پایگاه نظامی میزدیم، از توش فیلم و اینا نمیتونی تو بیرون بیاری، کسی نمیفهمه. تو وعده 1 نمیشد فیلم بیاریم به مردم نشون بدیم، اگرم بیاریم برای بخش اطلاعاتی مونه، ارزیابی عملیاتیه، نمیتونی به مردم نشون بدی، همه میفهمن کی فیلمو داده چی شده. برای همین تو وعده 1 میگفت تو بیابون خورد، تو هم مدرک نمیتونستی به مردم بدی، همه میگفتن بله تو بیابون خورد. تو وعده 2 با بدبختی ما تونستیم 2 تا فیلم آوردیم به همه دنیا ثابت شد که 41 الی 43 تا موشک تو پایگاه نواتین تپ خورد، ولی اونم تو شبه. تو روز خسارتاش که جمع آوری میشه فیلمش میاد منطقه نظامیه،
همه میفهمن کیه اگر فیلم لو بره، اطلاعات لو بره. جاسوس رو در دست میدی. برای همین این بار بر اساس درخواستایی که صورت گرفته، اصرارها، قرار شد علاوه بر این 4 تا بیان بیرون رو بزنن. بیرون بالاخره دوربینای رسانه‌های دیگه هم هست، مردم هستن، علیرغم اینکه سانسور اونجا به شدت زیاده. اونجا مثل اینجا ول نیست. اینجا هر کی با یه دوربین و موبایل دستش گرفته راه میفته، از اصابت میگیره. وعده یکه. یارو اومده اصفهان، اون S300 پنل راست درگیری رادار رو، یه پنل آنتنه، تازه کل آنتن هم نه، یه پنل راستش زده. بعد به اینترنشنال خبر داده، اینترنشنال اومد گفت آره اسرائیل عملیات کرده فلان کرد. دختره تو اصفهان پا شده رفته پشت پایگاه شکاری، صبح 7 صبح فیلم گرفته فرستاده برای اینترنشنال. میگه من که اینجا دودی نمیبینم پشت دیواره ها، میگه بس برم جلوتر ببینم چه خبر. میگه وله، میگه بره تو بالای پایگاه. اونجا چی؟ 7 میلیون یهودی آموزش دیده، هم جنگ نرم هم جنگ سخت. در طول عملیات جنگ براشون پیامک میره چند بار، حق وایرال کردن لحظه اصابت یا تأثیر اصابت رو نداری. اگه وایرالش کنی هوش مصنوعی در جا به فاصله 1 ثانیه 2 ثانیه پاک میکنه، یه گزارش میده پلیس امنیت داخلی شاباک، میگیرن میبرن پدرتو در میارن. مثل اینجا نیست بگن یه تعهد بده بچه خوبی باش برو. اونا با فرماندهشون که هیچ، با نخست وزیرشون هم تعارف ندارن. جنگ 33 روزه که باختن کلی فرمانده و اینا دستگیر شد، هیچی. نخست وزیرشون رو به خاطر اون شکست تو زندان کردن، ایهود اولمرتو. این تعارف ندارن، به سادگی فیلم بیرون نمیاد. با این حال میدونستیم بخوره، بالاخره شما راحت‌تر میتونی تو جمعیت، تو مردم، فیلم‌های خارجی یه چیزایی رو بکشی بیرون. یکی از جاهایی که خورد همین اثر خیلی بالایی هم داشت، مؤسسات وایزمن بود، وسط شهر، مردم میبینن. این تأثیرش رو افکار عمومی اسرائیل شدیده، میترسن وقتی وسط شهر موشک بخوره، نه از این موشکایی که او زد 100 کیلو 200 کیلو الی 500 کیلو. شما موشک زدی از 200 400 500 700 1 تن 2 تن، یعنی وحشتناک صدا و ارتعاشش. هم او مرعوب میشه، هم جمعیت داخلی خود تهییج میشه، هم عرب مربای مصر و اردنی که بعضیشون تو اکانتاشون به ما بد و بیرا میگفتن شما 4 تا پایتخت عرب و زیر یوغ خودتون گرفتی، اینا طرفدار ما شدن. خودشون مینوشتن، میگفتن این صحنه‌های حیفا و تل‌آویو که ما میبینیم فقط تو غزه این خرابی‌ها رو میدیدیم. بالاخره یه مرد پیدا شد همین بلا رو صد اینام بیاره. یعنی تو افکار عمومی جهان عرب و اسلام رو دستکاری کردی، با این کارت برگردوندی به نفع خودت. نه فقط اینا، تو اروپا، تو آمریکا، جایی که طرفداری از غزه میکردن، پرچم غزه رو میآوردن، حالا پرچم ایران هم باهاش میآوردن. طرفدارای منچستر سیتی و منچستر یونایتد تو شهر منچستر ریختن بیرون به حمایت از غزه. اون وسط جمعیت یه بیرق بزرگ، پرچم بزرگ ایران اون وسط بود. من نگم اینا اللهش هم هست، دیدم هست. یعنی تو تأثیر گذاشتی رو دنیا. وقتی بیرون پایگاه ها رو زدی این اتفاقات افتاد. یه حسن دیگهش این بود، این بار فقط زنجیره نظامی نزدیم، رفتیم زنجیره علمی زدیم، زنجیره اقتصادی هم زدیم. یعنی مؤسسات وایزمن یه طرف، بعد از مؤسسات وایزمن رفتیم پارک فناوری تو تل‌آویو رو زدیم، یکی دیگه هم تو برسب تو لب بیابون. چرا پارک فناوری مهمه؟ وقتی اینا میخوان سلاح بسازن خودشون نمیتونن، ارتش میره سراغ دانشگاه، تئوری رو دیولپ میکنه، توسعه میده، بعد میده دست این پارک‌های فناوری. این پارک‌های فناوری هستن که اسلحه رو به وجود میارن رو زمین، فیزیکی. بهترینای دنیا اونجا، هر کیو که بشناسی، مایکروسافت، آی بی ام، دل، اوراکل، انویدیا، اینتل، یعنی تو حوزه هوش مصنوعی هر کیو میشناسی اونجا هست. زدیم برای که اونجا رو تخلیه کنن،
پارکای فهمیدن خودشونم، اروپایی، دانشمند اروپایی، آمریکایی و اینا که مهندس وای نمیسه برای اینکه تو جنگ کشته بشه. شرکت اروپایی آمریکایی ول کردن رفتن، شرکت اسرائیلی ول کردن رفتن، برم نمیگردن، چون میدونن وضعیت به این زودیا تو چند سال عادی نمیشه. علاوه بر این، یعنی زنجیره علمیش، بعد رفتیم سراغ زنجیره اقتصادیش. پالایشگاه حیفا رو زدیم. ببین ما 10 پالایشگاه داریم، او 2-3 تا پالایشگاه درست درمون داره، اصلی ترینش هم پالایشگاه بازان حیفاست. او به تلافی اومد انبار ری، نه خود پالایشگاه، مخزن بیرون زد، چون تهدید کردیم اگه بزنیم میایم همه زیر ساختاتو میزنیم. اومد تو شهران تهران هم تو غرب یه مخزن دیگر رو زد. به تلافیش ما رفتیم نیروگاه زدیم. نیروگاه برقی که زدیم، برق نصف شهر جلو چشم همه حیفا، برق نصف شهر قطع شد. دوربین الجزیره نشون میداد. ببین الان بهت گفتم کل دنیای غرب، ناتو، آمریکا، تکنولوژی، پول بالا سرشه، تو چی؟ تنها. بچه‌های فارغ التحصیل دانشگاه صنعتی این کشور این کارو کردن. اون نیروگاهی که میگم زدیم جلو دوربین، از دور معلوم بود ولی از نزدیک معلوم بود باز یه آدمی از طرف ما اونجاست، با موبایل داره فیلم میگیره. 2 تا دودکش اصلی بزرگشه که زدیم با سرپل لوله هاش هیچی. یه جایی داشت قلب نیروگاه هست تقریبا مثلا به این ابعادی که این سنه، کم کوچیک‌تر. چنان موشک اومد خورد محکم تو این قلبه، از 2000 کیلومتر اونورتر. شما یه موشکی میزنی از کل دفاعی که بهت گفتم رد میشه، صاف میخوره تو. الان اون پالایشگاهی که برنگشته هنوز به فعالیت، 70% تخریب شده. این نیروگاه هم همینطور. تا چند روز پیش که میدونم نتونستن برش گردونن آنلاینش کنن. میدونی مثل چی میمونه 2000 کیلومتر اونورتر یه همچین شیعی رو بزنی؟ مثل این میمونه که از اینجا تو تهرون یه لامپ LED بکارن، یه تفنگ تک تیرانداز دستت بدن بگم بزن. تازه کلی پدافند رود کار میکنه. اگه تو اصلا ببین، اصلا نمیتونی ببینیش که بزنیش. این باعث افتخار این کشوره. بچه‌هایی که بهتون میگم بچه‌هایی هستن که میتونن، هر کدوم نمیخواد خارج برن، همینجا از نظامی برن بیرون. بچه‌های هیئت علمیای صنعتیای یک کشورن، دانشجوهای دکتری و فوق لیسانس یک کشورن، برن تو هر شرکتی کار کنن چندین برابر حقوق میگیرن شرکت حزب اللهی غیر نظامی خیلی میگیرن. خیلی هاشون هم اتفاقا 8شون گرون 9شون احتیاج دارن ولی نمی کنن، با غیرت وایسادن. تو امنیت تو بدهکار این آدمایی یه بخششو. این یکی از سریالایی بوده که زدیم، تازه من گفتم کلی جای دیگه هم باز آشکار زدیم، زنجیره زدیم. وقتی کار به اینجا رسید، همین فرمانده عملیات جنگ اسرائیل توی این مصاحبه یه ماه پیشش میگه، ازش یه جورایی استنتاق کردن، گفتن مگر شما نگفتید این همه هزینه کردیم، تکنولوژی داریم، موشک ایران نمیتونه بزنه جلوشو میگیریم، پس چی شد؟ مگه نگفتید آسمون ایران دستمونه، پس چی شد؟ فرمانده جنگی میگه آقا ایران کشور پهناوریه، این که آسمون ما دستمونه که عملیات روانی بود. ما رفتیم نیمه غربی رو ببندیم، اینا از نیمه شرقی زدن. بعد در طول جنگ همون منحنی که بهتر شد، در طول جنگ با ریسک بالا از نیمه غربی هم میزدن. ریسک بالا میدونی یعنی چی؟ بذار متوجهت کنم بفهمی امنیت تو به کی بدهکاری. ریسک بالا یعنی این که هواپیما و پهپادش تو منطقه دور میزد، میدونست میخواد لانچر ما بیاد بزنه، میدونستن اگه برن بیرون شلیک کنن میخورن. داوطلبانه 2 تا لانچر میرفت شلیک میکرد، یکیش میخورد یکیش برمیگشت. یعنی یه دفعه دیگه در فاصله چند دقیقه‌ای پرواز بود، یه لانچر رفت
زد همونم خورد. یعنی میدونستن شهید میشن، میدونستن جانباز میشن، اینجوری رفتن بیرون، پاش از زیر زانو قطع شده، جوون، همه پای کار، با افتخار میرفتن، 10 نفر شهید میشدن برای اینکه موشک بزنن. بخش عمده از امنیتت با اینا بوده که هنوزم پای کارن. خب اینا باعث شد که از روز 7 جنگ یواش یواش تو رسانه گفتن آتش بس. اما روز آخر وقتی ما العدیدو زدیم به تلافی فوردو، ترامپ به همین ویتکاف نمایندش تو مذاکرات گفت به نخست وزیر قطر بگو به ایرانیا بگید حالا که زدید دیگه بسه، تمومش کنید. وقتی چند ساعت طول کشید به امیر قطر هم گفتن، باز به یکی از سفارتخونه ها اونم گفتن، یعنی از چند طریق همه اینا میرفت دست عراقچی. آقای عراقچی هم خودش تصمیم گیرنده که نیست، میفرستا، تلفنی بود، سر مرز بود، داشت زمینی میرفت میبرد مسافرت. اینا رو منتقل میکرد به شورای عالی امنیت ملی که تصمیم گیری شه. و چون پیکان 3شون تموم بود، تادشون تموم بود، میترسیدن از این که ما بخوایم ادامه بدیم، همه زورشون رو تو اون 4-5 ساعتی که ما داشتیم فکر میکردیم که جواب بدیم ندیم به کار گرفتن. تو تهران ساعت 1 تا 3:30 صبح شب آخر هی میزدن برای این بود که ما رو متقاعد کنن که جواب بدیم. جواب ما این بود که ما همیشه گفتیم جنگ رو تو شروع کنیم ما تمام میکنیم. زدی دیگه، ما 4 تا 7.5 میزنیم، اگر زدی که بازم میزنیم، اگر نزدی خب 7.5 هم شد 2 دقیقه به 8. یعنی مثلا ایرانی بازی های دیگه همون که قرار میذاریم دیر میری، مثلا همین جلسه شما هم 8 قرار شروع بشه، 8:15 شروع شد، اونجا هم 7.5 مون تا 2 دقیقه به 8 ادامه پیدا میکرد همینجوری. خب نتانیاهو تا روز 5-6 متوجه این شد که ورق داره برمیگرده. رفتن سراغ این که اغتشاش رو بپا کنن. گفتن آخه خیلی خب هسته‌ای که اونطوری شده این ورید، میریم برای اینکه اغتشاش درست کنیم. اگر اغتشاش پا میگرفت اون وقت میتونستن برگردن همه کارهای نکردهشون رو تو فاز 6 زیر ساختار رو بیان بزنن، از اول لکه گیری کنن. تا روز 5-6 شما برید میبینید نتانیاهو هم تو توییتر میگفت رضا پهلوی ریتوییت میکرد، هم خودش جلو دوربینی میگفت ما میایم میزنیم شما بریزید تو خیابون آزاد شید. روز 6 که یواش یواش میبینید نتانیاهو لحنش عوض میشه، میگه ما که اومدیم زدیم، حالا شما میخواید بریزید میخواید نریزید. چه اتفاقی افتاد؟ برای اینکه اغتشاش بپا کنن مجموعه ای از جاهایی که کارش امنیتی بود، پلیس بود، بسیج بود، اینا رو زد. کار اینا نه پهپاد بود نه موشک، این پلیس، فراجا، اینا رو اومد زد که راهو باز کنه. 123 تا سرشبکه سلطنت طلب هم آماده بود که بریزه که گرفتنشون. وقتی نتونستن اغتشاشو بپا کنن رفتن سراغ صدا و سیما. صدا و سیمای هر کشوری هنوز که هنوزه رادیو تلویزیون ملی یک کشور رو اگر ریختی گرفتی، این اولین نشانه از پیروزی انقلاب اغتشاش توه، بقیه هم تشریح میکنه بیان کف خیابون. منتها صدا و سیمای ما هزاران نفر توش کار میکنه، 10 ساختمونه. بخوای بری بگیری 20,000 تا آدم میخواد، تو هم که آدم نداری، پس چیکار کرد؟ از 3 ساعت جلوتر اعلام کرد من میخوام اون منطقه رو بزنم، صدا و سیما رو بزنم. میدونست طبق پروتکل خیلی‌ها میرن، باید برن تخلیه بشن، یه تعداد کمی میمونن. اون تعداد کم اونا رو اومد با موشک ساختمون شیشه‌ای رو زد که اونا هم تخلیه شن. آمادم بود، دوربینم تو ساختمونای مجاور کاشته بود وصل به ماهواره که بریزن، بگیرن، دعوا بشه جلو در صدا و سیما، اغتشاش بشه، بلافاصله بدن اینترنشنال و بقیه جاها
بگن یا ملت انقلاب کرد. آب از آب نذاشتن تکون بخوره. وقتی اینجا دید اینجوریه رفت جلو در اوین بالاخره کلی آدم توشه، همه با هر جرمی. اینا کلی خانواده و دوست آشنا دارن. میدونست اگر که این اونجا بخوره خانواده ها نگران میان پشت در، مسئولین زندان هم که ساختموناشون خورده اینا نگرانن، میگن کس کار ما چی شد؟ اونم یا شهید شده کسی که میخواد جواب بده، یا زیر آواره، یا داره از زیر آوار کسی رو در میاره، گیر داره جواب نمیده، جلو فرار زندانی‌ها رو میخواد بگیره. کلی ساختمون رو زده بودن، ساختمون زندانی‌ها، مسئول زندان، محل ملاقات زندانی‌ها. چند تا شهیدای که اونجا شهید شدن خانواده زندانیان که رفتن وثیقه بذارن کس کارشون رو آزاد کنن، ساختمون اونا رو زده، ساختمون اداری رو زده. معلوم بود جواب نمیدن. یواش یواش جیغ و داد بالا میگیره، تبدیل میشه به شعار که شد اولین هسته اغتشاش تهران بالاخره رقم میخوره تو پایتخت. یعنی 10 تا برنامه گذاشت فقط برای اینکه این اغتشاش جرقه بخوره. اینجا تیرش به سنگ خورد. یه اتفاق دیگه هم افتاد که ناامیدش کرد. خیلی امید بسته بود به بچه‌های زن زندگی آزادی و نسل زد، بچه‌های 15 تا 23-4 ساله. فکر می‌کنه اینا ارتش پیاده‌اش میشن. کار برعکس شد. از روز 4م 5م به بعد اصلا فضا عوض شد. همین بچه‌ها خیلی‌هاشون همینایی که زن زندگی آزادی هم بودن میمدن تو شبکه اجتماعی با همون سر و وضع محکم پشت کشور وای میستادن با همون زبون خودشون. اینا ناامیدش کردن. این هزینه داره ها. ببین فکر نکنه یارو همفکراش فالوورشن. وقتی پیام میذاره به حمایت از کشور بر ضد اسرائیل، خیلی از این فالووراش میریزن، خیلی ها فوش میدن، ارتش سلطنت طلبا و منافقین میان تو اکانتش تهدیدش میکنن، یه کاری میکنن بر علیهش بشورن. اینا کم نیاوردن، وایسادن. خیلی خوب. یعنی یه جرقه‌ای خورد اینجا، برعکس شد کار. قرار بود اینا به نفع اسرائیل عمل کنن، برعکس شد، به نفع کشور عمل کردن. اینجا نتانیاهو اصلا کلا ناامید شد. تو رفتارش، تو ادبیاتش، تو حرفاش کاملا مشخصه. این که اینا میگن برگشتن دفاع کردن از کشور جرقه بودا. برای اینکه این تثبیت بشه تحکیم باید بشه، تثبیت شه. حاکمیت وظیفه داره، مردم هم وظیفه دارن. مردم پرهیز از دو قطبی دعوایی، تنش. حاکمیت رأسش آقاست. به رفتار آقا نگاه کنید، به حرفش نگاه کنید. روز 12 روز ایشون نبوده. بعد اومده شب عاشوراست. حاج محمود کریمی رو صدا کرد. شب عاشورا باید میگفت آقا یه روزه بخون یا فوقش حماسی از کربلا بخون. گفت نه، ای ایران رو بخون. ای ایران اصلش مال نوری خود بیامرزه، خوبم خون، ولی اون ملی بود. اینی که حاج محمود خونده هم ملیه هم مذهبیه. چرا بهش میگه اینو بخون؟ آقا بهتر از هر کسی میدونه 20 سال پیش، 21 سال پیش بوش عراق و افغانستان عقب جلوی ما رو اشغال کرده بود، زده بود. 38 تا پایگاه منطقه‌ایش هم داشت محاصره کرده بود ما رو. آدمای عقلاش از جمله برژنسکی رفتن بهش گفتن آقا نری یه موقع بخوای با ایران در بیافتی، سرزمینش بزرگتره. اینا با عراقی‌ها با افغانی‌ها خیلی فرق دارن. گفت چطور؟ گفت اینا دو گروهن، ملتی و امتی. با هم خیلی فرق دارن، تقابل دارن، ولی یه چند تا ارزش مشترک هم دارن. از جمله مهمترینش حب به وطنه. اگه تو بری به حمله کنی به اینا، پیرامون دفاع از وطن با همدیگه متحد میشن. متحد که شدن، این اتحاد انفجاریه، تو منطقه هم به تو ضربه میزنه. پس این کارو نکن. برو اول تقابل ایجاد کن بین این دو گروه. 5 سال بعد روز قدس، 30 سال، سال 88 شهریور، 30 سال
همیشه میلیون نفر تو خیابون انقلاب و جای دیگه میرفت میگفتن مرگ بر اسرائیل. اون سال هم همین اتفاق افتاد، ولی یه اتفاق دیگه هم افتاد، سازماندهی شده با پول. چون میدونستن اون روز اگه این کارو بکنن از هر روز دیگه‌ای بدتره و هزینه داره براشون. 200-300 نفر از تجریش را افتادن به سمت میرداماد، شعار دادن برای اولین بار نه غزه نه لبنان، جانم فدای ایران. یعنی دو قطبی امتی ملتی را انداختن. ملت ایران فکر میکنن این شعارهایی که تو دانشگاه داده میشه مثل این شعرهای عقب نیسان آبیاس، شب خوابیده صبح بلند شده چیزی نوشته. 96 دانشگاه تهران و چند جا دیگه شلوغ شد. 5 شعار اول تو دانشگاه ها کاملا شبیه هم بود که هیچ. حتی تواترش هم به غیر از یکی دو تا استثنا که جای شعار 2 و 3 عوض شده بود، حتی تواتر این شعارها مثل هم بود. ما همونجا فهمیدیم، یواش یواش پیگیری کردیم که این شعار از کجا اومده. از اون ور آب میدونستیم کی داده، چطوری جابجا شده. کار میکنن. اینجوری نیست به امان خدا همینجوری راحت یه شعار در بیاد. آقا اینا رو میدونه. برای همینه نه فقط به محمود کریم اینو گفت، 2-3 هفته بعد یه سخنرانی داره، برید گوش کنید. تشکر داره میکنه از کسایی که تو این جنگ دفاع کردن، یعنی تو این دفاع مقدس 12 روزه. میگه از آحاد، از همه مردم ایران، حالا نقل به مضمون، مثلا از هر قشری با هر سر و شکلی تشکر، همه تو این دفاع نقش داشتن. یعنی چی؟ یعنی داره اون جوونی هم که نگاهش برگشته او رو هم بغل میکنه. علاوه بر اینا 1 ماه ازش گذشت، یعنی مثلا 40-50 روز، 2 ماه بعد جنگ 7 تا راهبرد نوشته کوتاه، برید بخونید، بهش دقت کنید. خب جنگ دیگه، اولین راهبرد برای نظامیه باید نوشته باشه؟ نه، باز اولین راهبرد برای مردم نوشته بر آحاد مردم واجبه که این انسجام رو حفظ کنن. اگر این انسجام نباشه اسرائیلی میزنه. از روزی که جنگ تموم شده همه میپرسن اسرائیلی کی میزنه؟ دوباره میاد. اینترنشنال و شبکه‌های مجازی اینا که راه به راه جو میدن که الان میاد فردا میاد. اون جنگ روانی را انداخته، باید هم این کارو بکنه. خب ارتشی و سپاهی و نظامی و اینا کلا نظامی هن. اینا دیدگاهشون نظامیه. میگن ما اینجوری فکر میکنیم امشب میاد، اگه نیاد حتما فردا شب میاد، نه پس فردا شب میاد. از روزی که جنگ متوقف شده استدلالشون اینه، درست هم هست. اینا باید نگاهشون اینطوری باشه که آماده باشن. همه تحلیلگرای داخلی و خارجی و نتانیاهو و ترامپ و هر کی هم بری بپرسی، اونا هم از اون روز هی گفتن اولای مرداد، آخر مرداد، دهه اول شهریور، آخر شهریور، گفتن میاد. از روز اول گفتم نمیاد، هنوزم میگم نمیاد. برو تا 4 سال دیگه. جنگ قاعده داره، 2 تا 4 تا داره. یرخی نیست که یکی به یکی فوش بده، مثل دعوای لاتا نیست، مثل دعوای تصادف 2 تا ماشین نیست. اینجوری نیست. قاعده داره. قاعدش اینه، 3 تا سوال داره. اونی که میخواد به جنگه باید ببینه نسبت به دور اول پدافندش، سیستم دفاعیش چجوریه، بهتره یا بدتره یا همونه. آفندش، قدرت حملش نسبت به دفعه قبل بهتره. 3 دنبال کدوم هدف راهبردیه که امید داره این دفعه به دست بیاره، اون دفعه نتونسته بود. پدافند اسرائیلی چطوریه؟ پدافندش گفتم همین الان بهتون، تا تموم کرد دوباره آمریکا به بدبختی الان بهش داده 25%، 150 تا، ولی پیکان 3 ذخیره ای نداشت. پیکان 3ش تقریبا ته کشیده است. یعنی این دفعه بیاد بخواد به جنگ، پیکان 3 کفاف نمیده، وضعش خرابتره. تو قدرت حمله چطور؟ چون میگن وقتی دفاعت خرابه مثل فوتباله، بهترین دفاع میشه حمله. تو حمله چطوره؟
خود فرمانده جنگ اسرائیل الان براتون گفتم، میگه هرچی هواپیما پهپاد داشتیم استفاده کردیم، تونستیم نصف ایران رو آسمونش رو ببندیم، یعنی نمیتونیم بیشتر از این کاری بکنیم. این قانون برای ایران هم صدق میکنه. ما پدافندمون رو ترمیم کردیم ولی از اولش هم ضد بالستیک نداشتیم. یارو با بالستیک بزنه میتونه پدافند رو دوباره بزنه. آقا دستور داد به خدا بیامرز آقای حاجی زاده که ضد بالستیک بساز، رفت داشت میساخت. تست اولش پارسال همین موقع ها اعلام کردن رسمی منفی شد. قرار بود تستای 2 و 3 رو انجام بده که این جنگه شد. هنوز پس شما ضد بالستیک رو ندارید. تازه اسرائیل 4 تا داره، 2-3 تا از آمریکا گرفته میخوره، چه برسه حالا بگیم. بنابراین این قانون هر کی دفاع ضعیف داره بعد حملش رو قوی کنه در مورد ما هم صدق میکنه. اسرائیلی میدونه اگه جنگ بشه ما مجبوریم شدیدتر بزنیم. وقتی رئیس ستادکل امیر موسوی میاد همینو میگه ما دیگه خط قرمز نداریم، ما شدیدتر خواهیم زد، ارادی نیست، این تصمیم اصلا مجبوریم شدیدتر بزنیم. حالا سوال اصلیه این کدوم هدف راهبردیه که اسرائیلیه میخواد با یه دفاع ضعیفتر حمله ما قویتر، یعنی فشار روش بیشتر هم میشه، خسارت چند برابری میبینه. این کدوم هدف راهبردیه که بیارزه چند برابر هم خسارت ببینه، اصلا چند برابر هم نبینه به اندازه دفعه قبل؟ این کدومه؟ میخواد آقا و مقامات رو بزنه؟ دفعه پیش میخواست بزنه، غافلگیر هم کرد نتونست، وای به حال این دفعه. میخواد هسته‌ای رو بزنه، خب یا زدی یا نزدی دیگه. اگه زدی که دنبال چی؟ اگه نزدی قوی تر از GBU 57 نداریم که، نه نیست. با چی میخوای بزنی؟ خودشون هم میگن. پس هیچی. میخوای بیای دفاعیمون رو بزنی، اون جاهایی رو که میتونستی زدی، اون جاهایی رو که دستت اصلا نمیرسه، از فردو عمیق‌تره دستت نمیرسه دیگه، تو فردوشو نتونستی، حالا وای به حال اینکه بخوای یه جای خیلی عمیق‌تر رو بزنی. میخوای اغتشاش بپا کنی، خب باشه، مگه دفعه پیش تونستی اغتشاش بپا کنی که الان بخوای بکنی؟ هیچ هدف راهبردی ارزشمندی وجود نداره که اسرائیلی بخواد بیشتر کتک بخوره اونو به دست بیاره. برای همینه که از روز اول گفتم جلو دوربین نمیزنه، الان هم محکم میگم نمیزنه. فقط یه استثناء داره، یه دونه. با همون قدرت که میگم نمیزنه، اگه اغتشاش بشه حتما میزنه، اصلا ردخور نداره. چرا؟ اغتشاشو نتونست بپا کنه که بقیه مسیرشو 4 و 5 و 6 رو بره دیگه. اغتشاش بشه میاد که فازای 4 5 6 آوردن گروه‌های تروریستی، تثبیت درگیری، زدن زیر ساخت‌ها. حالا فرق اسرائیلیه با من و تو در اینه، از روزی که جنگ متوقف شده نشسته دست به دعا که یا حضرت موسی یه اغتشاش تو ایران برسون ما بریم اینا رو بزنیم. کار داره میکنه، بی وقفه داره کار میکنه، صبح تا شب، شب تا صبح، برای اینکه اغتشاش رو کلید بزنه. اینی که ما خودمون تصمیم گیری و سوء محاسبه و سوء مدیریت داریم به کنار، هیچ. او داره کار ویژه میکنه. یه جنگ ترکیبی 10-12 حوزه‌ای دارن که با ما اجرا میکنن، 401 هم کردن با آمریکایی‌ها، همه با هم. از جنگ شناختی و تحریم به کنار، کارهایی که داره از مرداد میکنه تا اوایل آذر، الان اواخر آبانی، یعنی تا 20 روز دیگه، برای اینکه این اغتشاشو کلید بزنه. یک، حملات وسیع سایبری، نه اینکه بره قوه قضایی و مجلس و اینو اونو بزنه، نه، دنبال اینه جاهایی رو بزنه عامل منفعه، مثلا همون پمپ بنزین و بانک و اینا که سری پیش زد که مردم شاکی بشن، عصبی بشن. دو، خرابکاری. کجا؟ جاهای اینجا باید حواست جمع باشه، یعنی اگر مردم ما حواسشون جمع بشه به این چیزا، اون وقت این میشه که خطر کمتر بشه. تهدید تو چشم باز میخواد نسبت به پیرامونت، به محیطت. کجا رو میخواد بیاد خراب کنی که بمبگذاری این کارا بکنه؟ جای زیر ساختی، جایی که
مثل پتروشیمی و نفت و غیره یا جاهای برق. با حمله سایبری هم همین کارو میخواد بکنه البته، یعنی ایجاد اختلال کنه. بعدی ترور یه جورش صیاد خدایی ایناست، اون هیچ. ترور کور مثل کرمان و شاهچراغ و اینام داریم، اونم هیچی. ترور منافقین دهه 60 داریم، پارسال سر سالگرد مهسا میخواستن اونجوری همه رو ترور کنن. میدونید دیگه دهه 60 یعنی چی دیگه. یه سر یه ساعتی دهه 60 بود، منافقین درگیر بودیم، با هم قرار گذاشتن سر یه ساعتی بریزن تو خیابون، هر کی قیافش به سپاهی و حزب اللهی میخور ریشوه بزنن. کلی آدمی که نه سپاهی بود نه چیزی، فقط ریش داشت، اصلا ممکن بود با جمهوری اسلامی نباشه، حتی اونا هم کشته شدن، شهید شدن، با هم گله‌ای ریختن بیرون. همین کار پارسال سر سالگرد مهسا میخواستن بکنن که هوشیاری دستگاه اطلاعاتی بود که هیچ اتفاقی نذاشتن بیفته، مردم نفهمیدن، وگرنه 10 محموله سلاح و کلی شبکه رو گرفتن، دستگیر کردن. اما این بار حتی اینم نیست، یه تروری میخواد بکنه که او حالا سعی میکنه، جمهوری اسلامی هم تو همه حوزه‌ای که گفتم داره کار میکنه خنثی سازی کنه این تهدیدات رو. یه تروریه که از اینا هزینه‌اش خیلی بیشتره. زدن یک مخالف برجسته داخلی. مخالف برجسته داخلی رو که بزنه، اون وقت طرفداراش میان کف خیابون. بعد اونایی که با سایبری و غیره و معیشتی و آب و برق نیست و اینا، اونا میان بهش بپیوندن، عدد بره بالا، نارضایتی بالا، اغتشاش بالا، از بالا بیاد بزنه. بعدیش فشار سیاسی دیپلماتیکه. عمده ترینش مکانیسم ماشه است. مکانیسم ماشه 6 تا قطعنامه سازمان ملله، هیچ کدومش اقتصادی نیست. همش میگه با ایران کار موشکی نکن، با ایران کار هسته‌ای نکن. همین. تحریم اقتصادی یعنی تحریم صادرات نفت، پتروشیمی، کشتیرانی، بیمه، طلا، جواهر، نقره، فلزات گرانبها، بانک، سوئیفت، اینا همه تحریم‌های آمریکاست. تحریم سرمایه گذاری همه تحریم آمریکاست، عمدتاً از دوره اوباما به این ور. سازمان ملل اصلا ما رو تحریم اقتصادی نکرده، هیچ کم ادعا نداره تو سازمان ملل که اینا تحریم اقتصادی. اینا اصلا معروف، این 6 تا قطعنامه به تحریم‌های سیاسی امنیتی، ربطی به اقتصاد نداره. ولی چون مردم ما نمیدونند، به راحتی دلار تو با جنگ روانی از 95 تومان تا 118 برد بالا، بعد آورد 103 دوباره برد بالا. این میدونی یعنی چی؟ گرونی یه طرف، بی‌ثباتی 100 برابر بدتر از گرونی دلاره، چون وارد کننده و صادر کننده اصلا نمیدونن چه کنن دیگه. در صورتی که تو جنگ دلار 89 تومانی نهایتا تو خود جنگ شد 91 تومان، 2 تومان گرون شد. هیچ جنگی، هیچ تحریمی بدتر از جنگ نیست به لحاظ عواقب اقتصادی. چی میشه که تو جنگ فقط 2 تومان گرون میشه، ولی تو تحریم 20 خورده ای؟ به خاطر اینکه تو جنگ چه اونی که در رفت چالوس، چه اونی که مون تو تهران یا شهرهای دیگه، همه ناخواسته بدون هماهنگی یک کارو نکردن، نریختن دلار طلا بخرن. ولی وقتی تحریم میکنه با جنگ روانی میاد جلو، هر کی به فکر خودشه. یارو پتروشیمی و فولاد ما 60% پول پیمان ارزیشون رو باید بدن بانک مرکزی، 40% بریزن تو بازار. انقدر نریختن از 95 تومان شد 106 تومان، بد ریختن. دشمن هم که دشمنیشو میکنه، دلال هم که عاشق اینه که اصلا فرق نمیکنه جاسوس باشه یا نه، عاشق اینه که بالا پایین بره پولشو دراره، چه بالا چه پایین، نوسانگیریشو بکنه. مردم عادی هم نگاه میکنن به این وقت. اسنپ، دیجیکالا، هنوز مکانیسم ماشه اجرا نشده بود. اولین خبری که اومد برای مردم پیامک فرستادن بدوید اوراق طلا، اوراق قرضه بخرید از ما. مردم عادی هم نگاه میکنن میگن آقا تو این وضعیت اون که اینجوری، این که اینجوری، من بیچاره سرم بی کلاهه،
پس منم برم 5 تومن پول دارم دلار بخرم طلا. وقتی هر کسی به فکر سود جیب خودشه، انسجام نداری، نتیجهش میشه این. وقتی تو جنگ با اینکه یه سری در رفتن یه سری موندن، ولی انسجام داره، یه چیز وجود داشت نانوشته ناخواسته بدون هماهنگی، هیچکی نرفت سراغ بازارهای طلا و دلار و جواهرات. نتیجهش این شد که دلار تو تهش 2 تومن رفته بالا که اونم نصفش به خاطر تورمه. ماهی 4-5% تورم داری، تو 90 تومن میشد 1000-1500. خب حالا بحث سر اینه، همه این کارا رو داره میکنه تا اوایل آذر، تا 20 روز دیگه یه ما دیگه. اگر تونست اغتشاش به پا کنه که گفتم بعد اون وقت میاد جنگ. اگه نتونه که تا حالا نتونسته، و البته آبان ماه بسیار حساسیه برای اونا، تمام زورشون رو دارن میزنن و آذر همه زورشون رو دارن میزنن. اگه نتونه از آذر به بعد، از دیگه اوایلش رد شیم، یواش یواش تا اسفند شما تهدیدات امنیتی برای کشور، تهدیدات بین‌المللی دیگه از بین میره، کم میشه، کم رنگ میشه تا اسفند. یواش یواش وضعیت تا اسفند با ثبات‌تر میشه، دیگه هم یادشون میره جنگی بود و فلانی بود. مجبور میشه اون طرف غربی هم راههای جدیدی پیدا بکنه. راههای جدیدش یعنی دوباره میان سراغ مذاکره، میان برای اینکه حتی امتیازم بدن که ما رو بکشونن دوباره تو مذاکره، چون همه برگه‌هاشو زمین زده، جنگ، مکانیسم، ماشه، دیگه چیزی دستش نیست، خودشون هم میگن. 1405 1406 1407 حد اکثر تا آخر دوره ترامپ یعنی 1408 همین وضعیت ادامه داره. یعنی 405 از 4 بهتره، 6 از 5 بهتره، 407 از 6 بهتره، ولی تهش 1408 خوابت نبره، دارن کار میکنن ضعفاشون رو برطرف کنن، کلی کار دیگه دارن میکنن که تا 1408 برگرده. اون زمانم اصلا و ابدا فکر نکن از این جنگای 12 روزه است، جنگش خیلی طولانی تره. اونجا میان برای ریشه کن کردن، جنگ طولانیه، بعد برای اون زمان آماده بود. آماده باش اصلی ما، چیزی که حضرت آقا بارها تاکید روش میکنه همینه. تو حوزه های هوش مصنوعی، ماهواره، پلاسما، سایبر، تو این حوزه ها ما نیاز به جهش علمی داریم، مخصوصا تو هوش مصنوعی. او داره کار میکنه، تو نباید بشینی، تو باید زورتو بزنی که جهش علمی داشته باشی. تو اون 7 راهبردی که بهتون گفتم، اولیش آقا با مردم کار داره میگه انسجام، دومیش با نخبه ها کار داره میگه به نخبه های کشور واجبه که برن دنبال جهش علمی، چیزی که آقا سالهاست روش تاکید میکنه تو همین حوزه ها، مخصوصا هوش مصنوعی. از بمب اتم بدتر اونه، دنیا رو تکون میده، همین الانش هم تکون داده. بنابراین برنامه مملکت، اصلا مطالبه دانشجوهای ما باید این باشه. اگه قرار باشه این جهش علمی اتفاق بیفته باید مطالبه کنی، وگرنه دولت ها انقدر سرشون گرمه به یومیه مردم و معیشت و این حرفاست، اصلا فراموش میکنن که دنیا داره کدوم طرفی میره. باید سرمایه گذاری کلان بکنن در این حوزه های هوش مصنوعی، پلاسما، لیزر، ماهواره. خودتو باید آماده کنی برای اون زمان، نه فقط در حوزه علمی، در حوزه تبیین باید خودتو آماده کنی، در همه حوزه ها. فکر نکن اگر رفت نیامد خوابت ببره، فکر کنی تموم شد دیگه، یه جنگی بود و حالا هر کی رفت دنبال. نه، الان لبنان رو نگاه کن، دوباره لشکر کشیده سمت لبنان. غزه رو نگاه کن، مگه آتش بس نیست؟ چرا پس بازم داره آدم میکشه؟ خوابت نبره. 8 شعبی هم داشته باش، حالا صبر کن، اینا سراغ تک تک اینا دوباره میان. ما دوباره نفر آخریم، رفت 4 سال دیگه.
خوابت نبره، بعد آماده باشی برای اون دوران. انشالله یه صلوات بفرست.